تو این ویدیو چند دقیقه وقتتو به من میدی، منم تو این چند دقیقه بهت میگم بفهمی که جزو کدوم دسته از مزاج‌ها حساب میشی. ببین، اولی بهت یه نکته مهمو بگم. آدم هایی که الان هستیم، هممون داریم زندگی میکنیم، به خاطر نوع سبک زندگیامون هم یک مزاج پایه داریم. البته همیشه همین بوده ها، ولی الان یه ذره به هم ریخته است. هم یه مزاج پایه داریم. مزاج پایه یعنی چی؟ یعنی مزاجی که ما حالمون توی اون حالت خوبه، کمردرد، پادرد، معده درد، سردرد، دست درد، چشم درد نداریم. تو حالت سلامت بهش میگن مزاج پایه. اما به محض اینکه یه اختلالی تو بدن به وجود بیاد، یه دردی، یه گرفتگی، یه حالت به هم ریخته‌ای تو بدن به وجود بیاد، اون میشه سوء مزاج. سوء مزاج یعنی اون قسمت‌های بد مزاج به انسان غالب میشه و باعث میشه که یه دردی، یه آلامی، یه به هم ریختگی تو بدن به وجود بیاد. پس مثلا من مزاجم میتونه گرم و تر باشه و دارای سوء مزاج سودا باشم. یعنی چی؟ یعنی من آدم مثلا تو نشونه ها خوشمشرب، خوشخنده، خوشگفتگو هم، اما تو بعضی از موضوعات، توی سری از زمانها خیلی نکته سنج و ریزبین و دقیق میشن. این تازه خوب ماجراست، نکته سنجی و دقیق بودن. اما وقتی بخواد سو بشه چی؟ سو بشه این میشه که هی فکر میکنم که خانواده، اطرافیان، همکارام دارن به من خیانت میکنن، دارن به من پشت من حرف میزنن، هی فکرای منفی به عرض کنم که ذهنم میاد. با همون علاوه که دارم میگم میخندم، پایه مزاجیم خوب و خوش و خرمه، مثلا گرمه، بعد همزمان یه لحظه تو ذهنم میاد که نکنه این داره با من میگه میخنده، مثلا میخواد فلان چیزو از من بگیره، یا مثلا یه همچین خوابی داره واسه من میبینه، نکنه این مثلا این اتفاق بعد برای من میخواد رقم بزنه. و این فکرهای منفی میشه سوء مزاج. حالا از اینجا به بعد خوب دقت کن. هر وقتی که یه سری از نشونه ها رو گفتم که نشونه های خوبی بود، بدون این مال مزاج پایه است و تو حالت سلامت و خوبه اون مزاجه و اون خلطه به عبارتی، یا اون طبعه. اینا تقریبا همشون یکی هم، تا یه ذره ریزکاریایی دارن. اگر یه چیزای بدی گفتم، یعنی یه بخشای بدی گفتم، مثلا همین بدبینی، فکر منفی، یه بخشای بدی رو گفتم بدون که این مال سوء مزاجه، یعنی تو حالتی که اون مزاجت و اون طبع تو حالت طبیعی نیست، تو حالت مریض کنندگیشه. خب بریم دونه دونه برات بشمرم. اولین طبع صفراست، یعنی گرمی و خشکی. من برای اینکه بدونم جزء گرم و خشکا هستم، باید نشونه های گرمی و خشکی رو بدونم که بتونم خودمون تطبیق بدم، ببینم چقدر شبیه اینا. همین اول دوباره یه چیز دیگه بهتون بگم. خودتون رو فکر نکنید همه نشونه های صفرا، همه نشونه های دم رو اگه داشته باشید میشه بهتون گفت دموی. اگه همه نشونه های سودایی رو داشته باشید بهتون میگن سودایی. نه، گاهی اگر 50 60 70 نهایتا 70% هم از نشونه های 50 که نه 60 70% از نشونه های یه تب رو داشته باشین، شما جزو اون دسته قرار میگیرید. پس اینجوری نیست 100% تو حتما عضو همه ی نشونه ها عضو اون گروه بشود. اینو مراقبت کن. حالا با مثال جلوتر بهتون بیشتر توضیح میدم. خب صفراوی ها آدم‌هایی که چه آدم‌هایی هستن؟ به خاطر خشک بودنشون صفراوی میشه گرم و خشک. گرم پس یعنی پرشور، پرحرارت، پر انرژی، به قول امروزی‌ها بالاست. اما خشکم هست، یعنی یه خط قرمز، یه چارچوبایی واسه زندگیش داره، خیلی بی قید و بند میتونه نباشه و خیلی چارچوب داره، یه سری حواس جمعیت داره، یه سری چیزی ارتشی بازی دیگه، یعنی مثلا شور و هیجان و شجاعت داره، در این حال یه چارچوبایی داره، خط اتوی شلوار مثلا اینا باید رعایت بشه و این قواره رو داره. حالا اگر اینو بخوایم تو ظاهر ببینیم، مثلا بگیم لاغره، چون خوشگل لاغره، نمیتونه خیلی استخوان بندی درشت و توپلی داشته باشه از لحاظ چربی های بدنی. از لحاظ بدنی یه به قول معروف فیزیک جمع و جورتری داره، خیلی سرشونه های پت و پهن نداره، سر گنده نداره، کله گردن کلفت نداره، بازوهای فراخ نداره، حتی خیلی هاشون شاید شکم اون کناری هم نشته باشن، یه شکم ملویی داشته باشن. و مثلا توی بینی نگاه میکنه، این تیغه بینی پیداست، این سیب گلو قشنگ مشخصه، حتی حفره های بینی به صورت بیضی شکله، رنگ و رخشون هم به زردی میزنه. بعد این آدمایی که زود عصبی میشن، زودم پشیمون میشن، یا بعضا پوستشون یه خشکی
متناسبی داره، یعنی خشکی بد نه ها، به نسبت اونایی که خشک نیست مزاجشون که حالا بهتون میگم، اینا یه مقدار رطوبت بیشتری دارن. بعد توی رفتاراشون هم عرض کردم آدم‌هایی هستن که یه خشکی‌های از خودشون بروز میدن، یه خیلی بیخیاله، مثلا بابا عیبی نداره ها، نه یه سری وای میسته وایسا باید حتما پلیس بیاد کروکی بکشی، میگه آقا ول کن صلوات بفرست، چیزی نشده که، میگه نه این وقت الزام وایسی، مثلا میتونه اینجوری باشه که چون یه خشکی‌هایی داره میتونه این حالت رو داشته باشه. بعد یادتون هم باشه، البته باز اینو داخل پرانتز خیلی مهمه گوش کنید، خیلی از اوقات رفتارهای آدما ربطی به مزاجشون نداره، حتی خصوصیت‌های ظاهریشون هم ربطی نداره. پس همه چیز رو به مزاج ربط ندید. گاهی اوقات تربیت، حالا یا اون آدم خودش رو تربیت کرده یا خانواده و اطرافیان و اجتماع او رو تربیت کردن که اون رفتارهای بد یا غلط رو از خودش بروز نده. اگه سوء مزاج صفرا اتفاق بیفته چی میشه؟ پرخاشگر، عصبی، حاضر جواب، تندتون، تو حالت خوبش هم حاضر جوابه ها، ولی اینجا حاضر جواب بیادب، بعد قاطی کنه بزنه بشونه، بعدم البته پشیمون میشه. بعد مثلا موهای جلو سرش میریزه، نمیدونم دیگه پوستش خیلی خشک میشه، ناخوناش شکنندگی ایجاد میکنه، همش دائما آتش داره، حتی صلبیه، یعنی قسمت سفیدی چشمش هم دیگه زرد میشه، مفاصلش لولاش درست کار نمیکنه و این به قول معروف حرکت مفاصلش دچار خشکی میشه، حالا شاید بهش بگن آرتروز مثلا. بعد مثلا حجم ادرارش کاهش پیدا میکنه، شاید بعضا دردهای کلیوی پیدا بکنه، به شدت پرنشاط جنسی میشه، ولی از اون طرف زود انزالی ها و زود به ارگاسم و ارضا رسیدن ها اذیتش میکنه. و لحاظ اجتماعی هم خیلی آدم‌های ارتباطی به قول معروف تو حالت خوبش خیلی آدم‌های خوش ارتباطی هستن، روابط عمومیشون بالاست، ولی خیلی زودم بهشون برمیخوره، زودم قاطی میکنن، زودم یهو شاید حتی دست به یقه بشن تو حالت بعدش. این شد صفرا. اما دم چی؟ دموی ها میشن گرم و ترها. گرم و تر یعنی چی؟ یعنی همون حرارت و شور و هیجان رو داره، با یه انعطافی که خشکیه دیگه نداشت. این الان انعطاف هم داره تازه، یعنی مثلا میخوره، مثلا میگه بابا، مثلا تصادف کرده میگه بابا مراقب باش، مدرسه کجا رو میبینی، ای بابا دقت کن دیگه، میاد پایین میگه حالا یه ذره سپر ده ببین مدرسه تو گوشی بودی تو همشا، دقت کن بابا، حالا ولش کن فدا سرت. فازشون این مدلیه، یعنی انعطاف رو به خرج میده. مادرایی که اینجوریان باز خیلی میتونن توی تربیت موفق تر باشن، چون رطوبت لازمه یکی از آپشن های مادری به اسم صبر و انعطاف پذیریه. خیلی خوشگوان، گویش خوب، خوشخندن، خوشخوراکن، از اونایی هستن که همه چی میخورن. صفراوی‌ها خیلی دیر به دیر گرسنشون میشه، اگه سوء مزاج صفرا هم اتفاق بیفته تو معده که اصلا گرسنشون نمیشه، یعنی غذا به زور میخورن، مثل بعضی از بچه‌ها. اما دموی‌ها از اونایی هستن که همه چی هم میخورن، اصلا اینو نمیخورن و اونو دوست ندارن نیست، همه چی رو میخورن، خیلی هم با اشتها میخورن، بقیه هم اینا رو میبینن گشتشون میشه. اونایی هستن هم که توی جمع و دست میگیرن، لحاظ اجتماعی قشنگ با همه شوخی، بگو بخند، ارتباط، فعالیت، اصلا میتونن کاملا یه جمع رو لیدر باشن. تو مسافرت ها از اونایی هستن که میگه اگه فلانی باشه ما هم میایم، فلانی هم هست ما هم میایم، اصلا خوش میگذره باهاش، سفر و ارتباط گرفتن و صحبت کردن و همکلام شدن اصلا باهاش خوبه. اینا دموی هایی هستن که این مدلی هستن. بعد اگر دم غلبه پیدا کنه چی میشه؟ هیچی. مثلا یکی از نشونه‌هاش سرسنگین، فشار بالا، احتمال سکته قلبی، چشاش قرمز، بعد عصبانیتش اینجوری مثل اون صفراویه نیست زود عصبی بشه، دیر عصبی میشه، ولی به قول ترکا اما عصبانی میشه، یعنی چاقو رو برمی‌داره سر یارو رو میبره، یه بلای سنگینی سر طرف میاره. به این سادگی عصبانی نمیشه ها، ولی اگه عصبانی بشه دیگه به قول معروف میگه خون جلو چشامو گرفت و واقعا طرفو یه بلای اساسی سرش در میاد. یا مثلا توی فضای جنسی به شدت هایپر میشن و میره بالا و انقدری که دیگه میتونه دچار فحشا بشه، اصلا دیگه قسمت حرامش قسمت حلالش هم برش کنی، همه بی سرپرستای کره زمین رو میخواد همسری کنه و شوهرشون بشه. لذا آراچه توی فضای خانم ها هم به شدت اذیت کننده میشه.
و یا مثلا خونریزی های یهو نشسته خون از دماغش میاد، یهو خون بالا میاره و این حالتهای غلیان خون میتونه آسیبزا باشه توش. این هم از دم میذاریم کنار. حالا بلغم یعنی سرد و تر، دیگه گرمای قبلی ها رو نداره، به نسبت گرمای قبلی ها پایین تره، اما رطوبت دمویه رو داره، پس یعنی انعطاف رو داره. بعد زلال میتونه باشه تو حالت خوبش، مثل ننه نقلی های یه خود توپل تو فیلم ها که صبورن، مهربونن، میشه کلی باشون حرف زد، سنگ صبورن، مثلا آخه الهی قربونت برم، آخه ننه جون مثلا چقدر اذیت شدی، چقدر مثلا حال خوب کن میتونه باشه توی فضاهای طبیعیش، اگر باشه کاملا میتونه درد و دل پذیر باشه. بعد خیلی اهل مثلا دودوزه بازی میتونه نباشه توی فضای تعادلش و خیلی آدم راست و مثل آب دیگه زلال باشه. بعد حالا نشونه های ظاهریشون هم یه ذره فضای گلابی شکله، برعکس دمویه که چارشونه بود، سینه کفتری و مثلا پرمو، رگاش که مثلا معمولا کت و کلفت و بیرون زده، این رگاش اصلا توه. بعد یه ذره پایین‌تنه توپله و همیشه نمیشه به پوست اکتفا کرد، ولی بدونید که پوستش هم میتونه به سفیدی بزنه. البته پوست خیلی ملاک نیست تو این فضا. بعد بینی توپل به قولم شلوولی داره و حفره‌های بینیش هم گرده. علاوه صورت هم صورت توپلی داره، مثل دمویه هم همجوریه، توپله، صورتش پره. بعد اینم خیلی اشتها به غذا، یعنی خوش غذاست ولی بد هضمه. دمویه همه چی میخوره، همه رو هم آب میکنه، سنگم معدش هضم میکنه به قول من. ولی بلغمیه دوست داره و یه جایی میخوره ولی معده و گوارشش مثل دمویه نیست، قدرت هضم داشته باشه، کم میاره و یه جاهایی اذیت میشه. بعد یه خود هم کنده دیگه، چون سرما داره به نسبت اون دوتا گرمه یه ذره کندتره، افعال و حرکاتش خیلی تون که اون گرما دارن این نداره، یه ذره ایستایی و یه ذره تأمل بیشتری کلا تو فکرش، تو کاراش، تو رفتارش، تو حرف زدنش داره. به گرم مزاجه یه چیزی میگی سریع جوابتو میده، اما به سرد مزاجه ایستی میگه حالا که یادم نمیاد جوابتو، بذار فکر بکنم بهت میگم. اینایی هستن که وقتی دعواشون میشه، وقتی مثلا 2 ساعت 3 ساعت میگذره، میگه کاش این فوشه رو بهش داده بودم یادم رفت، یا مثلا از این چیزا. خلاصه اینا هستن که با تأخیر فضاشون راه میفته. بعد به نسبت اون دوتای دیگه هم لحاظ تمایلات جنسی خب پایین ترن و حرارت رو ندارن، یه ذره تمایلاتشون و حتی توان جنسیشون پایین تره. لذا طبیعتا اگر یه دموی یه خانوم بلغمی داشته باشه، خانومه هی میناله و کم میاره و خسته میشه و میبره، لذا میتونه خیلی آسیبزا بشه اگر حواسمون نباشه که چطوری همسر گزینی میکنیم و همسرداری میکنیم. اما اگه سوء مزاج بلغم به قول معروف سردی و تری به حالت بدش اتفاق بیفته، تو هر کدوم از این 4 تا هم میتونه اتفاق بیفته. بلغمه اگر سوء مزاج اتفاق بیفته توش چی میتونه بشه؟ هیچی، کلا آب از دهنش میره، صورتش اینجوری میفته، لپاش میفته. بعد عرض کنم خدمت شما که میتونه یه ریزش موی سراسری به کل سرش بده. اون دموی ریزش موهاش از بالای سر بود، صفراوی جلوی سر بود، این کل سر میتونه کچل بشه، به عبارتی حجم مو کاهش پیدا بکنه. بعد میتونه کاری بکنه که افتادگی در چمیترال اتفاق بیفته. اصلا عضله قلب که باید محکم تپش داشته باشه، سستی تو تپش قلب، لذا میتونه فشارش پایین باشه تو بعضی از مواقع. یا مثلا لحاظ کلیوی رطوبت بالای کلیه‌هاش باعث شده که مثلا پف زیر چشم همیشه پیدا کرده، یا مثلا بعد اینا رو میره درست کنه در حالی که اینا به خاطر کلیه هاشه، یا تکرر ادرار به خاطر حجم زیاد ادرار اتفاق افتاده. یا مثلا اگه مرد باشه کیفیت مایع جنسیش پایین اومده، مثلا میگن حرکت نداره اسپرمت، یا اسپرمت ضعیفه. تو خانم ها میگن تنبلی تخمدان اتفاق افتاده، چون گفتم همه چی با تأخیره، حتی تخمدان ها هم با ضعف عمل کرده تولید و فعالیت مواجه هم، اسپرما هم به همین حالت.
بعد توی مفاصل اگر این اتفاق بیفته مفصل‌ها انقدر شل میشن تون در میره، انگشت پاش نمیدونم مفصل زانوش کتفش با یه حرکت با یه فشار زود در میره، یا میتونه باعث سرخوردگی مهره ها بشه. تو احوالات روحی روانی هم کاملا میتونه بره تو فضای غم و افسردگی و بدبینی و گذشته نگری و افسوس خوردن و اینا. اینم از بلغم میذاریمش کنار. حالا سودا چی بود؟ سودا سردی و خشکی بود. قبلی سردی و تری بود، این الان سردی و داره دیگه، اون رطوبت هم نداره، خشک سرد و خشک. لحاظ حرارت طبیعتاً پایین، پس هر چیزی که حرارتی بود این نداره و خیلی تو حالت خوب سرد و خشک اینه که آدم متفکریه، آدمی که میتونی بهش بسپری بگی برو ایرادات این کار، این اتفاق، این فرایند، این موضوع رو در بیار، برو در مورد این آدم تحقیق کن، زیر و بمشو میکشه بیرون. از اونایی که قشنگ علای ماست مو رو سوا میکنه بیرون، خیلی تخصصی و حرفه‌ای بلده چجوری زوم کنه روی کارا و فعالیت‌ها و برنامه‌ها، توجه خوبی داشته باشه. یعنی هرچی سرد و خشکه میتونه کاملا تمرکز عالی داشته باشه، گرم و خشکه اصلا رو هواست. برای همین خیلی از معلم‌ها فکر می‌کنن این بچه‌ای که سر کلاسش نشسته مثلا بیش فعاله یا سر به هواست. نه، سوء مزاج گرم و خشک داره، یا اصلا پایه مزاجش هم که خب گرمه، به خاطر همین این آلارما رو تو می‌بینی. پس سرد و خشک، خیلی آدم دقیق ریزبین با دقت حواس جمع، بعضا حتی مثلا قدرت شنوایی بالا، قدرت بویایی بالا، تیزبینی رو میتونه داشته باشه. از یه فاصله 5 متری یه تیکه دونه برنج اون گوشه مثلا محیط میبینه و میگه مثلا اونو بردار. و اینقدر ریزکاری ها. بعد آدمایی هستن که برنامه میریزن، طبق برنامه باید انجام بشه. اصلا برنامه نمیتونه به هم بریزه، باید طبق برنامه همه چی بره جلو. تو حالت معمول خوبش خب خوبه، این خوبه. اما امان از این که سردی و خشکی غالب بشه یا به قول سوء مزاج سرد و خشک و سردی و خشکی غالب بشه. از اونجاست که یهو میبینه این 20 سالشه، 25 سالشه، موهای ریشاش و یا موهای سرش شروع کرد سفید شدن. زودتر از سن موها شروع میکنه سفید شدن، زودتر از سن آستانه تحمل بیاد پایین، خشکی داره، به شدت بهش برمیخوره، زود بهش برمیخوره، بعد برمیخوره به صفراوی هم برمیخوره، ولی برمیخوره صفراوی اینه که پا میشه میزنه تو گوشه طرف، برمیخوره این یکی سوداییه که میری گریه میکنه، میریزه تو خودش، بغض میکنه، بعد از افسرده میشه. اصلا افسردگی یکی از دلایلش همین افزایش سردی و خشکی تو بدنه. بعد دور چشاش سیاه میشه، پوستش یه جوری خشک میشه که خشکی که مثلا سر این سیکناش سفید میشه، حتی مثلا پینه پا پیدا میکنه. بعد این خشکی زیاد حتی باعث ضعف تو تنفسش هم میشه، خیلی نمیتونه بدوه، خیلی نمیتونه فعالیت سریع داشته باشه، زود نفس کم میاره. یا حتی تو فضای سردی و خشکی مفاصل، همون فضای خشکی که برای صفراویه هم میتونه اتفاق بیفته، برای این هم هست، یعنی آرتروز زانو و آرتروز مفاصل برای این هم میتونه باشه. بعد دچار خشکی چشم میشه، مثلا میتونه خشکی چشم ایجاد بکنه که دیده و بیناییشو ازش بگیره، یا حتی مثلا یه فضایی مثل آب مرواریدها هم میتونه توی این فضا بگنجه. یه طیفی از توده ها و تومورها و کیست ها رو این سردی و خشکیه که تو بدن ایجاد کرده، یعنی افزایش سردی و خشکی میتونه توش به وجود بیاد. و همه این احوالاتی که احوالات جنس سرد و خشک که حالا خیلی زیاده رو میتونه کسی که سرد و خشک داشته باشه یا غلبه داشته باشه توش اتفاق بیفته. اما جمع‌بندی بکنم نکات مربوط به تشخیص مزاج ها رو بهتون چند تا نکته مهم بگم. اولا اینکه همه این 4 تب میتونن غلبه هر کدوم از تبایع دیگر رو پیدا بکنن. یعنی یه دموی میتونه غلبه سودا پیدا کنه، مزاج پایش دمه ها، ولی غلبه سودا پیدا کنه. یه بلغمی میتونه غلبه صفرا پیدا کنه، یعنی بدنش شلوله ولی کله پرهیجانی داره، میخواد یه سری کارا بکنه، توان بدنش نمیرسه. و اینا قاطی پاتی ها الان زیاده. یا حتی از اون طرف خیلی شدیدتر، مثلا یه صفراوی که غلبه بلغم و غلبه سودا با هم داره، یه دموی که غلبه صفرا و سودا و بلغم و ستاش هم داره، پایش دمه ولی صفرا و سودا و بلغم و غلبه داره. و الان این قاطی پاتیه. شاید شما تا الان که اومدی هی گفتی خب این منم، اینم که منم، اینم که منم.
اینایی که گفتی این منم اون غلبه ها رو احتمالاً تو حساب کردی، لذا تو نگاه کردی همش که هستم. این مدلیه که شما باید بدونی که این غلبه ها رو خیلیاشو دارن به خاطر جنس سبک زندگی ها. باید با یه توجه و تمرکزی دوباره این ویدیو رو ببینی، دسته‌بندی که بهت نشون دادم و گفتم و جدا کنی، بنویسی و بعد شروع کنی تشخیص دادن. اما یه قاعده کلی راحت‌تر هم بهت بگم، گرمایی یا سرمایی خیلی کارتون راحت میکنه تو تشخیص. تو زمستونا خیلی بد زمستونی یا تو تابستون خیلی بد تابستونی، لله گرمایی، خب این معلومت میکنه که تو جزو کدوم دستایی. اونا که میلرزن خب سرمایی ان که تو تابستون میلرزن. اونا که تو تابستون بیقرار میشن و از گرمای تابستون به خودشون نهیب میزنن، خب معلومه که گرماییه که تو گرما حالش بد میشه. برای خشک‌وتری هم فیزیک تو نگاه کن، ببین جمعی یا پنی مثل من الان جزو رطوبی مزاجا حساب میشم، چون بدن دچار یعنی دارای یک رطوبتی مشخص دیگه، عرض داره. اما اون کسی که خیلی خشک باشه، هرچی خشکتر باریکتر، هرچی رطوبی‌تر پهن‌تر. و نشونهای ظاهرش هم بهتون گفتم دیگه، مثلا روی تیغ بینی، سیب گلو، خشکی پوست یا حتی عروق برجسته و پنهان بودنش میتونه کمک بهت بکنه که تشخیص خوبی رو بهت بده. این شد تشخیص آن چیزی که بهش میگن تب. خیلی مفید و مختصر، خیلی بسیطه، مفید و مختصر بهتون توضیح دادم. یادتون باشه مزاج همه چی نیست و خیلی عوامل دیگه میتونه رو جسم و روی حالتهای روحی روانی انسان اثر بذاره. ممنونم ازتون، ارادتمندم. سابسکرایب چنل یادتون نره. نظراتتون رو و تشخیص مزاجتون هم توی کامنت ها میخونم. یا علی.